امسال دیگه سال 2025 و دوران این کمپرها و این چادرها کاملا به پایان رسیده و امروز تو این ویدیو یه دونه چادر براتون آوردم که به اندازه یه پذیرایی خونه امکانات داره و یه فرش 12 متری تو این چادر جا میشه. اینم از شما و اینم از چادر جدید ما. البته چادر که نه، پذیرایی جدید ما. باشه این چادر از چین اومده و ببین من قشنگ دوست دارم فقط بازش کنم ببینم که چی جوریه و به به. ببین چیزی که این داخله مخصوص باباهاست، مخصوص باباهایی که اهل مسافرتن. بچه‌ها معرفی میکنم یکی از خفن‌ترین و زیباترین و یکی از راحت‌ترین چادرایی که من توی زندگیم قراره ببینم. هنوز ندیدم ولی مطمئنم که راحت‌ترین هم هست. و این نکته هم بهتون بگم بچه‌ها، من نزدیک به 2 سال بود که می‌خواستم این چادر رو بخرم ولی هی قسمت نمی‌شد که بالاخره امروز تونستیم با کمک تمون چادر رو بخریم. ببین توی بگ خیلی خوشگل گذاشتنش، بعد این بغلم اینجوریه، یعنی قشنگ میتونی بذاری روی کولر ولی وزنش یه ذره زیاده. حدس می‌ذارم 20 تا 25 کیلو باشه. یعنی مخصوص اینه که این چادر رو بذاری توی ماشینت و جایی که کمپ می‌کنی بعد نزدیک ماشینت باشه. اگه بخوای اینو ببری توی کوه و جنگل اذیت میشی. بچه‌ها اولین چیزی که تو چادر ما هست یه ست پنچرگیریه و دلیل این که توی چادر مسافرتی ست پنچرگیری هست تو این ویدیو خواهید دید. ببین صدای آهناش داره میاد. خیلی صدا آهناش باحاله. خب اینم از این. اوکی بگ ما هم الان خالیه. بچه‌ها این آهنایی که باهاش این چادر رو میتونید به زمین وصلش کنید و ببینم دیگه چی داره. چیزی دیگه فکر کنم نداره. یه دونه ستاپ یک نوشته. بچه‌ها خودتون بیاد از این خداییش شبیه این کلبه چوبیای قدیمی میمونه. خیلی باحاله. مخصوصا اینجا وقتی که دیگه این چادر برپا شده. ببین من واقعا یه دورانی بود عمو پوری یادش بخیر میرفتیم کمپ و من دوست داشتم از اینا بخرم. یادت میاد؟ آره. من کی به تو گفتم از این چادر رو دوست داشتم بخرم؟ چرا از من میپرسی؟ خب من کی گفتم؟ من گفتم تو رو ضایع نکنم. الان میتونستم بگم نه. گفتی دیگه. ای خدا کجا بذاریمش؟ اینجا فکر کنم خوبه. خاکم کم داره. ببین 12 متر آدم فضا میخواد برای این چادر، یعنی هر جایی نمیتونی چادر رو برپا کنی. گفتن که توی 2 مرحله باز میشه و به به. بچه‌ها الان دیگه فکر کنم کاملا متوجه شدید چرا ست پنچرگیری داره. این چادر یه چادر بادیه. یکی از بزرگترین چادرهای بادیه که خیلی راحت میتونی بادش بزنی و دیگه اصلا نیازی نیست که ببینم این آهنای چادر رو میبینی که تو مخن دیگه 16 تا 20 آهن دارن، اینا رو اصلا نیازی نیست تو هم بزنی و چادر رو سرپا کنی. خیلی راحته. بچه‌ها این پمپ چادرمونه. این بالاش دیسپلی داره، یعنی بهت میگه که چند باره. البته به بار نیست، به PSI است. به PSI نوشته. بچه‌ها این چادرم تمو در اختیار ما گذاشته و قیمت این چادرها تقریبا بین 350 تا 400 یوروه. اونم توی چین جایی که این چادرها تولید میشن و از چین میان به آسیا، آمریکا و اروپا. و دم تمو گرم که اینو در اختیار ما گذاشت. خب عمو پوری این الان میدیم اینور، بعد اینم بعد بدیم اینور. یعنی ما چادرمون رو بعد صاف کنیم و بعد شروع کنیم به باد کردنش. اینم میاد اینجا و اینم میاد اینجا. ببین این الان اینجا و اونجا میشه جلوی چادر و اینا میشه پنجره بغلش. اینجا فکر کنم ستونای چادره و جنسشون هم خیلی کلوفتره. مثلا نسبت به اینجا جنسشون خیلی کلوفتره و باد که میزنم این ستونا باد میشن و چادر یهو برپا میشه. خیلی باحاله. بچه‌ها این تبدیل برای بادشه. خیلی باحاله. این اینجوریه که وقتی که باد میزنی باد میره داخل چادر، یعنی باد که میزنی این ماسکی که اینجا هست فشار میده، باد میره به سمت داخل، ولی به محض اینکه اینو در بیاری دیگه باد از چادر خالی نمیشه. یعنی چی میگن؟ یه حالت قفل داره. ما اینو وصل کردیم. فکر کنم تنها ورودی بادم همین باشه. و لیتس گو بریم که چند ثانیه طول میکشه تا این چادر باد شه. خیلی نرمه. بچه‌ها واقعا تعریف الکی نمیخوام بدم. درسته که این جنس در اختیار من قرار گرفته شده ولی اصلا تبلیغ الکی نیست و هر چیزی که دارم بهتون میگم همشون واقعیه و راسته. حالا دلیل اینکه نرمه نگاه کن، الان یه انگشته. ببینید؟ با یه انگشت. من حتی میتونم با این انگشت کوچیکه ببینید خداییش دیگه این تبلیغ نیست. نگاه کن. با این انگشتم میتونم باد بزنم. ببینیم چقدر از این تعریف می‌کنی واقعی یا کیش؟ نه واقعیه. خداییش نرم نیست؟ آره خیلی نرمه. اصلا انگار نه انگار. من دستو میزنم میره پایین خودش. آره دیگه. اینش خیلی باحال. پمپ رو من برای چیزای دیگه هم می‌خوام استفاده کنم. نه آره میتونی. دو چرخه تو بریم باهاش باد بزنیم. اگه سریش بخوره، باید سریشو بگیری. آره. آقا چادر ما داره کم کم باد میشه و فکر کنم باد زدنش هولوش 5 تا 10 دقیقه ماکسیمم طول بکشه. آقا خداییش خیلی هیجان دارم ببینم که این چادرمون چجوری میشه. من واقعا بچا چند سال می‌خواستم اینو بخرم. نمیدونم چرا نخریدم. پولش هم بود، شرایطش هم داشتم. ولی نمیدونم دو دل بودم تا اینکه یه روز تمو به من پیام داد گفتش آقا ما بهت بودجه میدیم هر چی که خواستی بخر. و تا رفتم تو سایتشون اینو دیدم سریع خریدم. این بعد بیاد این ور مهران. این بعد بیفته رو زمین همون جایی که دستت هست. اینجا این یه پایه است. ببین این پایه است. این بعد بیفته رو زمین. حاجی راست میگی.
من چقدر خنگم. خودش من چرا اینقدر خنگم نمیفهمم. برعکس وارونه است، شبیه خونه‌های شده برعکس توریستا. آره خدا طوفان اومده چپ کرده. چه سریع ولی انقدر شد. به چرخونش برگرده. میخوام ببینم یه نفره میتونم به چرخونمش یا خدا فقط سوراخ نشه. جان من سوراخ نشه، تازه خریدم روش حساسم. ببین خداییش تو زندگی یه چادر 12 متری دیده بوده که به این آسونی بتونی بادش بزنی؟ 10 نفر میتونن توش بخوابن. آره قشنگ 10 نفر میتونن. ببین باد که میزنی اینجا درجه داره. یا الان مثلا من دارم باد میزنم، نگاه کن روی 7 میره. میبینی 6 7. آها نگاه کن الان داره میره رو 7 8. میبینی این یعنی بادش کافیه. بعد اون نکته‌ای که من بهت گفتم، اینو از اینجا که باز میکنی بادش خالی نمیشه. این خیلی خوبه. ولی اینا واسه اینه که این چادر رو بتونی وصلش کنی به زمین. اینجام همچنین، از اینجا میشه سفتش کرد، از این ور و از این ور و از این جلو. این جلو میدونی برای چیه؟ چی؟ این برای اینه که اگه بارون اومد، اگه این پایین باشه، آب بارون امکانش هست بیاد داخل چادر. واسه همین همیشه یه دونه از این سایبونا میذارن، یعنی یه تناب هم اینجا داره وصل میکنه به سمت جلو. بعد آب بارون که از اینجا بیاد، بیشتر آب بارون از اینجا ریزش میکنه به سمت پایین و یه مقداری هم که اینجا میاد از این تنابه میره به سمت پایین دیگه. بچا خداییش چادر 12 متر قراره که با این چادر کل کمپای XXL کنیم. دیگه واقعا من اجازه اینو دارم که توی تامنیل بزنم کمپ XXL، چون چادر از این بزرگتر دیگه نداریم. بذار برم داخلش افتتاحش کنم. زیپش هم اینجاست. یه زیپ دیگه هم داره. دهنشو. آره یه روکش هم داره. این پشه‌گیرشه، ولی یه زیپ دیگه هم داره که اونم میتونی، یعنی زیپ که نه، یعنی یه حالت دیگه هم داره که اینم زیپیه. اینو میتونی بذاری اینجا و کامل ببندی. یه حیوان اومد خودتو دوست دخترتون داخل نبینه، مخصوصا شبا. شبا قبل خواب. اوکی بچه‌ها بریم چادرمون رو افتتاح کنیم. زیپش کو؟ زیپش پایینه. من دارم بالا دنبالش می‌گردم. و به به. اینم از شما و اینم از چادر 12 متریتون. من اول از همه کفشامو میخوام در بیارم. واقعا دلم نمیاد با کفش بخوام بیام داخل این چادر. و به به اینم از خونه جدید من. بچه‌ها قد من 2 متر و 40 سانته، ولی اینجا که وای میستم من تقریبا یه 5 سانت دیگه هم فاصله دارم، یعنی ارتفاع این چادر تقریبا 190 سانته. به نظرم عالیه. مثلا آدم میتونه اینجا تمرین کنه، مثلا یوگا میتونه بره این وسط. نیاز نیست همش دلاشه بره چی برداره. آفرین، نیاز نیست همش مثلا اینجوری دلا بشه بخواد حالا یه چیزی برداره. معمولا این چیزی برداره. آره بچه‌ها بعد یه چیزی بهتون بگم، اون ست پنچرگیری هم که بهتون گفته بودم برای این ستوناست. این چادر چند تا ستون از بغل داره که وصل میشن به سقف و کل این چادر رو نگاه کنید اینجوری محکم نگرش میدارن. و ببین من واقعا دارم زور میذارم که میاد پایین. به نظرت استقامتش چطوره؟ فکر کنم خوب باشه. آره من میگم خوبه، به شرطی که اطراف چادر هم بتونی با تناب گیر کنی، ولی در حدی نیست که آدم بتونه اینجا آویزون بشه و چه میدونم یه میمون بخواید اینجا رها کنید، نه در اون صورت نیست، ولی به شرطی که با تناب و میخ اطراف چادر رو همونجوری که بهتون گفتم محکم بکنید. به نظرم استقامتش هم خوبه. 12 متر. میدونی آدم اینجا چی کم داره؟ یه تخت بادی 2 نفره میذاری این گوشه، یه میز کار میذاری دقیقاً اینجا. بذار اصلا صندلی بیارم با صندلی توضیح بدم. بچه‌ها به خدا من هر تجهیزاتی که بگید دارم، یعنی هر چیزی که بگید دارم. اصلا امکان نداره من یه چیزی شما بخواد من نداشته باشم. تلفن ماهواره‌ای، تلفن جی پی اس، صندلی کمپینگ تا دلتون بخواد، میز کمپینگ، چه میدونم اجاق گاز، چراغ، همه چی دارم. خب عموپوری نگاه کن، یه صندلی میذاری اینجا. خب اینجا میشین اینجوری. بعد فرض کن روبرو ویو دریاچه است. بعد اینجا یه میز میذاری، بعد اینجام لپتاپته، سمت راست کافه یا چایی برای خودت داری بازی تو میکنی، چیزی یعنی کار داری کار میکنی. آره این قسمت رو میتونی یه میز کوچیک بذاری، اینجا رو مثلا تجهیزات آشپزی تو بذاری. بعد میز جوریه که تمام تجهیزات آشپزی روشه. وقتی که میخوای آشپزی کنی میزو برمی‌داری میذاری بیرون، اینجا میذاری برای خود آشپزی تو میکنی. بعد اینجا یه دونه تخت، بعد اینجا هم تو میتونی مبل بذاری، مبلای بادی. از اون طرف این براتون هم مثلا فرض کنید یه ویوی جنگل، یه ویو خیلی خفنه. راستی بیا اینا رو باز کنم. بچه‌ها این شبیه چرخای کامیون میمونه، ولی اینم پنجرهشه. این پنجره دومشه فکر کنم. نه پنجره یکی دو تا چند تا داره، 6 تا پنجره داره، 2 تا خب ورودیشه و 4 تا این اطراف داره. بعد یه کاری که خیلی باهوشانه انجام دادن اینه که ارتفاع این توری رو نیاوردن پایین، چون اگه پایین باشه آب میاد داخل. بعد اینو اگه بدی بالا این از این ورم ویو داری. ببین وقتی که من دراز میکشم خداییش ببین این برمیچرخی زنتو میبینی، حالا یا دوست دختره، بعد این برمیچرخی دریاچه رو میبینی. تو باشی کدوم برمیچرخی؟ من رو به خدا بستم. منم همشه، منم رو به خدا. وای عموپوری آقا اینو ببین، اینو من ندیده بودم. میدونی برای چیه؟ اگه حدس بزنی خیلی باهوشی. این برای بذار چند تا حدس بزنم. یکیش لامپ میتونی بهش وصل کنی. لامپو همه جا، مثلا تو اینجا میتونی یه لامپ وصل کنی. این سوراخ لعنتی یعنی چی؟ تو واقعا نمیدونی برای چیه؟ الان حضور ذهن ندارم. دودکشه.
برای شومینه. بعد این بسته است، میتونی بازش کنی. ببین پشتش فکر کنم زیپ داره ولی از اینجا اصلا معلوم نیست. بعد یه دودکش کمپینگ میتونی اینجا بذاری برای خودت. بعد اینا بشه دودکشه. راحتی توش ازن سرت میخوره با اون. نه خیلی راحت. باز جون میده 10 نفری بیا اینجا قشنگ بخوابی. ببین اکیپی تو بعد بشینی گیتار رو بزنی بعد اکیپی اینجا بخوری. تو چرا با کفش اومدی تو خونه من؟ خب بی تربیت من کفشمو در آوردم. فرش می‌خریم برای اینجا. فرش اینو که انداختیم اون موقع در میاد. بعد بچه‌ها ستونای این چادرم با این وصلن به خود چادر. یعنی الان مثلا این ستونه الان جدا میشه. بچه‌ها قیمت این چادر 350 یورو تقریبا گفتم اونم توی چین. توی اروپا یه چیزی بالای 1300 یورو و به نظر من نسبت به قیمتش عالیه و حتی برام میرسه که توی ایران از این چادرها هست یا نه. من فکر نکنم دیده باشم. اما پوری این دقیقاً نگاه کن محل دودکششه می‌بینی؟ آره وقتی که میخوای از دودکش استفاده کنی دودکش از اینجا رد میکنی چقدر باحال میشه خداییش یه دودکش هم اینجا دود بزنه بیرون نه خیلی باحاله بعد گرم کنه داخلو بعد وقتی که نمیخوای استفاده کنی رو اینو راحت اینجوری میبندیش و ضد آب هم هست پلمپ جوری که اصلا آب دیگه وارد این چادرمون نشه پوریا حرف از چراغ زدی حالا منم جوگیر شدم رفتم اینو آوردم دیدم از تیمو گرفتم ببین این هم پنکه است هم چراغه بعد با تایپ سی شارژ میشه یعنی وقتی که مثلا کمپ میکنی میتونی ازش استفاده کنی شب تا صبح بعد تو روزم حالا تو ماشین یا هر جایی بزنیش تو شارژ یه پره اینجا میخوره یه پره اینجا شبیه چیز درون میمونه میخوای انگار آره. بفرستش هوا آره خب به همین آسونی وصل شد الان اینو میبندی یعنی اینم پیچیه میبینی تمام شد رفت بچه‌ها یه دونه از این کمربندام داره که این کمربندم میتونی بزنی اینجا و این بنده اینجوری بهش وصل میشه و بعد میتونی تایم هم بدی مثلا بین 1 ساعت تا 8 ساعت میتونی اینو روشنش کنی روشن شد دیگه اوکی این درجه 1 این 2 این 3 این 4 آره بعد مثلا میتونی تایم بهش بدی الان گذاشتم رو 1 ساعت خداییش خوبه بزن امتحان کنم بچه‌ها خداییش بادش قشنگ بهم میزنه عالیه اینم که گفتی چراغ البته این چراغ نداره من فکر کنم چراغ داره نه چراغ هم باید باشه اون بالاش دکمه داره بزن این چیه خاموش کن اون پرهشو بعد حالا خودم من بیا دیدی آره بعد زیادم میشه انگار الان میخوام بزنم رو حد اکثر ولی زیاد نیست نوری زیاد نیست چرا دروغ بگم الان روزه تو شب بعد بگی تجهیزاتو میبینی خداییش این تجهیزات ایلون ماسک نداره خب بچه‌ها اینم از چادر ما که فکر کنم قیمتش توی ایران هولوش 50 میلیون میشه و سوالی که الان من دارم اینه که با این چادر چیکار کنیم حتما برام توی کامنت ها بنویسید که با این چادر چیکار کنیم چه چالشایی توش بریم و چه کشورهایی با این چادر بریم اما پوری اولین ایده من میدونی چیه کجا سوئد ببین مقصد همیشگی من سوئد کجاست شده پاتوق ما پاتوق منه ما نه تو 2 بار رفتی بالاخره یه بار رفت نه یه بار رفتی جدی نه 2 بار یه بار رفتی گذری بوده توش موندن یه بار بوده حالا 2 بار ما میگیم 2 بار مهم نیست ولی پاتوقمونه منتظر نظراتتون توی کامنت ها هستم و لایک های این ویدیو رو به 10,000 تا برسونید منم بهتون قول میدم یه چالش خیلی خفن با این چادر بگیریم